اینا بینید رنگی قیوم، رنگ اصل باری میدونه این چیه؟ این ادخوتی روغن میشود بردارو و من این باشد سیریوی صابون میشود. السلام علیکم دوستان عزیز، خوش آمدید به کانال ابزار 97. نوری امروزی ما درباره یک بیزنسی تیار میشود، یعنی این بیزنس فروخته میشود، همه کلینتو، همه محصولاتو و همه همین سیر اسرارهای همین کار همش درونش کتی فروخته میشود. درباره این پور معلومات میتیم. ویدیو رو تا آخرش با دقت تماشا کنید. یعنی از زنو پرسیدن در یک هفته چند دانه صابون استفاده میبرند، یا که یک قشلاق مگزین درایم بپرسین در یک هفته چند تا صابون میفروشد. این محصول هموقع مثال طلباتش بسیاره که همه وقت در همه خاندان همین صابون در کار میشد. همین چخیل استحصال میکند. اول سیریوش چخیل تیار میکند، بعد صابونش چخیل میکند. درباره همه همین در همین ویدیو معلومات میدیم. عین خود ما قرار داریم در شهر دوشنبه طرف میاس کمبینات. اینجا سیخ بوده است. در همین سیخ سیریوی صابون استحصال میکرده است. من این بچکه درونش پوری همین ادخوتی روغن میشد. این ادخوتی روغن میگیرن. بیا ولی اینجا یک بچکه کلون، یعنی میشالکه کلون است. این با فکرم نمیدونم این 20 تونگه می یا 10 تونگه می. در این بچکه همون روغنی که ادخوت دیدیم همون روغن میدوزن، بعد درونش چند نمود خیمیکاتاش هست و یا میدوزن میپرتوین در دوام 18 ساعت. ای همین یک تا بچکه یک تن از نشون دادیم سیریو، انم خیلی سیریو یک تن تیار میشود. ای همون یک تن سیریو اگر صابون برآوردنی باشید 7500 گرم صابون برآورده میتونید در یک روز. 7500 صابون، یعنی این بردار اساسا در این سیخ سیریو تیار میکنند و کلینتاش هست 16 17 تا کلینت دارن که همه همین کلینتاش صابون میبرارن. اینا همین تیار سیریوش میگیرن. من همین لینچه به لینچه کرده موندگی همه سیریوی تیار ای بردارو تیار سیریو را میگیرن. اپاراتی از بیرون به نشون دادیم رنگ هم خیلی اپارات دارن و یا صابون میبرارن. اینا باشد در این سیخ باشد. اگر شما گرفتنی باشید همین کار کردنی باشید هم سیریوش میبرارن، اینا خیلی میکنن. در دوام قریب یک ماه شما به یاد میتید قطعی شما کار میکند که شما همین آموزین همین کار. برای که یک کار همین آموختن بعد چند سال، با فکرم این حاجی گفت که 4 سال شد که همین کتی سرکار داریم. بعضیا میگن برای چی میفروشن اگر فایده زور تیان؟ برای چی میفروشن؟ برای اون که اینا 4 سال همین استفاده برد، اکنون نرمال نی دخوت کرد، بعد یگان بیزنسی دیگر بیزنسی کلانتر کردنی ممکن و یا نمیدونیم. ما مهمش یک کس مثال صاحب کار شدنش ممکن. ما ابزار کرده میفهمونیم کدام میگیرن نمیگیرن خودشون میدونن. در این سه تا کارگر بسه، 3 کارگر میبیاد. این اپارات 3 فضا میباشد. جای آرنده، یعنی نمیدونم یک ماه چند سومته و خودتون میپرسین نرخ نهایی اینا. بعد در آخر ویدیو گپ میزنم نزدیکتر نشون ده. این همین اپاراتی که نشون دادیم 10 تونگه 20 تونگه اپارات. بعد در اینجا بیا من این اپاراتی همون صابون براری، یعنی همون پرس کنه. این اپارات کتی هم صابون براره میشد هم مکرون براره میشد. وقتی که شما سیریو تیار میکنین همون بچکه به همه محصولات آمیخته کرده میپرتوید در دوام 18 ساعت و تیار میشد. او خودش تو داده هم میگیرد. در دوام 18 ساعت شما بیکار نمیشینید، تیار سیریو را میگیرید اینجا دوخته، اینجا تیار صابون را گرفته میگیرید. هم صابون میفروشید هم سیریو. در گتای بیزنس همین اپارات هم هست. به غرض این با یک بیزنس دیگه هست که در همین بیزنس داخل میشه. رفتیم با یک بیزنس دیگر که یعنی شما 18 ساعت 3 تا کارگر دارین که بیکار نمیشینه. مثلا یک کس اگر صابون برارد، یک کس این خیلی سفید قند میبرارد. بسیار کس ایما میپرسید همین اپارات سفید قند ای کجا بگیریم چند سوم باشد. اینا اپارات سفید قند یعنی 3 تا کارگر داشته باشین.
یک کس اما اپارات به سیریو به نگاه کند در دوام 18 ساعت یک تاش صابون میبرورند یک تاش این همین سفید قند میبرورند. این چخیل میبرورند آسان، این یگان کاری مشکلی نه. مثال این همین اپاراتش شکر میدوزند، این رنگ آرد کرده میتید، یعنی رنگ پودر کرده میتید. این برومدگی شکر شما ما این میشالکش به میپرتوید. اینا 220 به کار میکنند. این میشالکه ارالش میکند 25 کیلو شکر با، یعنی پودره شکر با شما 1 لیتر او خوش میکنید که وای پرس شود. 1 لیتر او خوش میکنید و این ارالش میکند تیار میکند، بعد رسوار میگیرید در این اپارات میپرتوید. اینا قلابش نزدیکتر نشون ده. شکر میپرتوید، این خیلی کتی قلاب میدوزن. یک تا این روشنوی میشه توک در کنه با پرس میکنه، بعد میبروید چند دانه که این خیلی تیار سفید قند. خلاصه شما یک باره 3-4 بیزنس کرده میتونید. هم سیریوی صابون میبرورین، هم صابونی خودش میبرورین، هم سفید قند میبرورین، هم همون سیریوی که فروختین 16-17 کلینت دارن همش شما ببینید. یعنی همون کلینت ها رو شما تامین میکنید سیریو کتی. الان اکن نرخ نوعی این بیزنس ها گرم میزنه. الان اکن نرخ این گاتوی بیزنس میشود بردارو 300,000 سومون. در درون این نرخ چیزا داخل میشود. چخیلی که در درون نشون دادیم، این هم خیلی اپارات صابون درون به نشون دادیم که این نوعی حالی استفاده بردگی نه. کدوم در کره این علاقیده فروخته میشود. الان درون به استفاده بردگی و خیلی اپاراتی $1000 نه، این $3000 ای دیگه جا اومدگی ازبکی نه، ای دیگر جا اومدگی همون اپارات، بعد اپارات سفید قند، بعد این همین چخیلی که نشون دادیم بوچکه کلان، همین سیرویا تیار میکردگیش، من این بوچکه همش داخل میشد. اگر شما همین کار کردنی باشید بیمال آماده همینجا، یعنی خوب جای خوبم هست، اون همینجا خونه است، نشون میتیم حجت خانه، حمام تیار جای خوب هست برای کارگرا. میتوند همینجا مونده، همینجا خوب رفته بیمال کار کنند میشود. 300,000 سومون بیزنسی تیار. اگر همینه شما اگر از نول کردنی باشید 300,000 کرده نمیتونید، برای که این چند ساله تجربه شما به بپول می آموزاند. در دوام 1 ماه شما قطعی همینجا کار میکند، می آموزاند و همه کلینتاش میتید. شما همین کلینتاش تامین میکنید و خودتون با صابون هم استحصال میکنید، هم سفید قند استحصال میکنید. انا بردارو کدوم در کار باشد در تگ نوار رقم صاحبی همین سیخ هسته بیمالول زنگ زده مراجعت میکنید. منزل گفتم در شهر دوشنبه طرف میاس کمبینات جای ارنده میشود بردارو. سلامت باشید. اگر ویدیو ما معقول شده باشه لایک فراموش نکنید.